بانک ملی تاجیکستان میگوید کمچینی روبل در بانک‌ها و احتمال افزایش گرفتن حناطی در بازار ارز آنها را مجبور ساخته است پول انتقالی مهاجران از روسیه را تنظیم کنند. بر طبق یک فرمان رئیسی بانک ملی از سال 2016 بانک‌های تاجیکستان روبل را با قرض رسمی عوض کرده می‌دهند. وقتی کریز شد دولت ابرخورده روسیه سیاستش دیگر کرد و منع کرد اسعار خارجی دادن و تنها با روبل روسی مبلغ‌های مهاجران پرداخت میکرد. وقتی که ما در اینجا بازار داخلی ما این سیاست داخلی خود دولت تاجیکستان است، این سیاست پولی و قرضه بانک ملی میبرند. با مقصد موافق شمردیم که معاملات در داخل جمهوری برای پیشگیری نمودن هر گونه کارهای حناطی و دست زدن به دیگر پیشگیری کار صرافان وقتی که روبل روسی پیدا می شود وای اما روبل گیرنده با کجا می رود؟ مثال عادی با کجا می رود که روبلش رو با سامانی عوض کند یا با یگان جا بانک های تاجیکستان مثال در همون وقت ما مجبور می شدیم که با از روسیه با فایز معین روبل گیریم بانک ها برای تامین کردن همون مشتریان. لیکن ما سامانی داریم برای که ما این سیاست را برده استیم این سیاست نتیجه مثبت خود را داد. با فرخ عبدالله برادرش روبل فرستاده است اما در بانک با او گفتند که تنها با اسعار سامانه میتواند مبلغش را گیرد. کنیشتر روبل نخستره سامانی نه. برای چی؟ برای چی که مثال یک جدا جمع میکنیم پولتونو مثال یک جدا میمونین وقتش میبینیم با مایده کدی اسپول زود میکنیم. من میخوام روبل گیرم اکو چی هم آدم چی میخواه هوای میگیرد. نزدیکان مهاجران میگویند بانک‌های تاجیکستان روبل‌های فرستاده آنها را با قرض پست عوض می‌کنند. به حساب میانه یک مهاجر کاری از 1000 روبل فرستاده‌اش 3 سامانی زیان می‌بیند. کارشناسان با اشاره به این میگویند مجبوراً عوض کردن روبل مهاجران حناطی را رشد می‌دهد. دیگر نفر وقتی که با پول ملی سامانی گرفت در این حالت خود کارمندان بانک هم از این وضعیت سوء استفاده می‌کنند. یعنی چگونه؟ یعنی که مثلا شما کارمند بانک هستید من همچون شهروندی هستم مثلا شاید تجارت ندارم فقط طلبات من 1000 یا که 5000 10000 روبل است. لیکن یک نفری است که همیشه با تجارت با صادرات و واردات مشغول است طلبات اون نفر 50000 100000 تا 200000 دلار است. این کارمند بانک مثلا کارمند رسمی بانک است این پول میگیرد و اون با سوء استفاده از همون یعنی که وظیفه‌ای که در همون بانک داره از همون سوء استفاده کرده اسعاری که جمع میشد در خود بانک این در تجربه من خودم شخصا دیده هستم جمع میشد اونا شاید 5000 10000 تا 20000 تا 50000 دلار با قربی بازار سیاه میفروشند. میزان پول‌های انتقالی مهاجران به تاجیکستان در سال 2018 در مجموع 17 میلیون دلار بیشتر از سال 2017 بوده است. سالانه مهاجران به تاجیکستان بیش از 2 میلیارد دلار میفرستند و پول‌های آنها برای اقتصاد این کشور مهم ارزیابی می‌شود.